که عروه داره مسئله به خاطر اطلاق ادلت روایت داره فاذا حکم به حکمنا، اگر طبق موازین اهل بیت علیهم السلام فقیه جامع الشرایط بود و حکم کرد بر فقهای دیگه هم نافذه، مگر کسی که بدون این حکم اشتباهه یا بدون مدرک این حکم اشتباهه، که چه فقیه باشه چه غیر فقیه اون برش نافذ نی، که تو عروه هم داره. یعنی مثلا یه فقیه جامع شرایط حکم کرد فردا عیده، فلان کس که مقلدش هم هست مقلد و خودش هم فقیه نیست، یقین در این اعتماد این برای اینکه فردا عیده اعتمادش بر زید و عمره که زید و عمر عادل میدونه، این میدونه یکشون عادل نی، برای این حجت نی. اینو عروه داره. ظاهرا غالبا هم فقها حاشیه نکردن، قبول کردن. اگر نه فاذا حکم بحکمنا این موضوعه برای این حجیت چه حکم فقیه بر همه حتی فقهای دیگه، الا جایی که محرز باشه. این الا رو عروه داره، کسی هم حاشیه ظاهرا نکرده. الا کسی که براش محرز باشه که این فقیه در این فتوا اشتباه کرده چون معصوم که نی، یا اینکه مدرک فتواش اشتباهه، برای اون حجت نیست. نه، حالا چه اون فقیه باشه چه غیر فقیه باشه.